مادر تروریسم و استخدام کردگرش هم پاکستانی ها هستند. مساجدی که در ولسوالی کود برای داعش ثبت نام شده بود، در اونجا بیشتر کسای به عنوان ملایمان مقرر شده بودند که اکثریتشان حقانی تخلص میکردند. از کافر که بدتر هستند. داعش لړ او ما خپل دکان خلاص کړ. از آمادگی اعلان کو شروع کنه بخیر. دولخورای فداکار داعش که آمده میشه بیرقشون هم بند بودن دمی دکان کماندان مکمل گریخت. داعشیان در عقب همین کوه‌ها فرار کردند و گفته میشه که داعشیان از برخی از سلاح‌های ثقیل هم بر ضد نظامیان افغان استفاده میکنند. داعش پدیده تقریبا نوظهور در افغانستان است. هرچند تا هنوز اسناد درباره رابطه داعش افغانستان با داعش سوریه و عراق منتشر نشده، اما بسیاری گزارش ها می‌رساند که اکثر داعشیان افغانستان را شهروندان پاکستان تشکیل می‌دهد. نخستین بار این گروه فعالیتش را از بخش‌های شرقی افغانستان آغاز کرد. این گروه در بخش‌های شرقی افغانستان در کنار اینکه با نیروهای دولتی می‌جنگند و محدودیت‌هایی را بر روند کاروبار مردم وضع کرده، با طالبان نیز می‌جنگند و از طریق تبلیغات رادیویی در ولسوالی اچین ننگرهار بر ضد طالبان نیز شعار می‌دهند. دا هغه ایسای چې د امارت په نامه لنډغرو مزدورانو یې د ولس مال حال او ناموس لوټ کړ. دا هغه ایسای چې مزدوران یې د فلمي بدماشانو په څیر په ولس کې ګرځي، په پټه او ښکاره مخ لارې شوکوي او بېګناه مسلمانان وژني. ماه پیش رئیس جمهور در سفرش به ننگرهار به نیروهای امنیتی دستور داد تا این گروه نابود شود. نیروهای امنیتی بلافاصله عملیات را زیر نام قهر سیلاب در بخش‌های زیر اداره داعش در این ولایت آغاز کردند. نخستین هدف نظامیان افغان در ننگرهار ولسوالی کود بود. نیروهای امنیتی در روزهای اول و دوم عملیات وارد بخش‌های مهم زیر اداره داعش در کود شدند. سرقماندانی اعلی رئیس جمهوری افغانستان هدایت داد حال به نام عملیات قهر سیلاب ما شروع کردیم که با نیروهای امنیتی مشترکاً با قوای هوایی و زمینی و قوای کماندوی افغانستان، نیروهای امنیتی افغانستان که حال مطابق هدایت رئیس جمهور شروع شده، امروز از تاریخ 7 اسد نو شروع شده است که شما صحنه را میبینید و دیدید قطارهای ما را که بر طرف وظایف خود گرفتن، به طرف ولسوالی دیبالا و طرف ولسوالی کود که ختم شده. اینجا همون جایی است که زیر نام محکمه افراد داعش زیر نام دولت خلافت اسلامی خراسان بالای مردم حکم صادر می‌کردند و در اینجا اسنادی که در اختیار ما در اینجا قرار گرفته ای است که مساجدی که در ولسوالی کود برای داعش ثبت نام شده بود، در اونجا بیشتر کسای به عنوان ملایمان مقرر شده بودند که اکثریتشان حقانی تخلص میکردند و ادعاهایی است که بیشتر اینا مربوط شبکه حقانی که یک گروه تروریستی است میباشد. جز از این فعالیت‌ها خویا به نام جامعه اسلام که ریای زیار همیشه خداوند همون تو سیاه داشته باشه، به نقاب سیاه که آمدین به نام اسلام، اما نه خیر، یا مخالف از اسلام به نامبدگی اسلام، یا جز از این که آزار اذیت مردم ملکی را و بسیار به ظلم و اسکنجه که مردم کوت و ولسوالی کوت یا قرار داده بودن دیگه به او فعالیت آمده بودن، یا به این فعالیت نامده بودن، به نام اسلام آمده بودن اما به نام اسلام نیستن یا از کافر که بدتر هستند. به خاطر از اینکه چیزایی یا کردن که یعنی هیچ از گفتن نیست، هیچ تعلق به یادآوری هم نیست، که یعنی هیچ در چوکات دین اسلام مبین هیچ ای گپا روان نیست که یا البته یا انجام دادن در اینجا. مردمان کود از عملکردهای داعش ناراضند. میگویند این گروه به بهانه خلافت اسلامی بر زنان بی‌عزتی کردند. د ښځو د زنانو ټولو بېعزتي زموږ وکړه او الله دې دغه غرق او رسوا او شرمنده کړي. الله دې دغه د ځمکې د مخ تلې پاک کړي. دغه مسلمانانو نه دې الله د دغو لاس کټ کړي. داعش لړ او ما خپل دکان خلاص کړ او اوس زه پکې چاپېره یم. این وضعیت ښه شوی ده؟ وضعیت ښه شوی انشاءالله. پوه شئ که نه، او ستاسو ډېر کور ودان. له اردو ملي پولیس نه مرسته کوي؟ بالکل ډېر مرسته کوي، ډېر ښه خلک دي او ډېر ښه انسانان دي. بسیار باید زیاد پیش میرن کن در پاسا که در تلفات نالگار نشه. نیروهای دولتی پس از کود وارد ولسوالی دهبالا شدند. دهبالا جایی است که داعش در مکاتب، مراکز صحی و خانه‌های مردم سنگر گرفته بودند.
ببینیم که دشمن از کجا فیر میکنه. اگر دشمن از جای تحرکات نشان داد اما موضعش همراه دیسیا خوب صحیح بخشتون از بین میبرم، بعد از او با شما تعرض بکنید. گپ گرفتید؟ درسته عاجل اجرات که نهای هدایت نفر اول است. عاجل بگوید اجرات که قماندان برکت کرد. آمد ضربتی هم آمد. این از پالی ما تیر شده. صدا کو سیاه ضربتی صدا کو سر قماندان سولش که عاجل بگوید چه موتر سبوگازی و صاحب کش موتر دیگه صدا و استقامت روانش کو. درسته قماندان سر موقع شیلیت گل زیر غبار نزید خیلی قماندان صاحب که مثل قماندان سرطنه گذر زنمو اگه میگه صحیح نگه دیگه که دیگه هم اجراز کن اونجا نکو اجراز که خود نمیخوره یک کم پیشش کو یک 300 متر پیشش کو اینجا در این موقعیت نزنی 300 متر برش پیش که به طرف کو گفته اینجا بچه های خودم و شما جا بجاز بچه های خودم ها شاهین مشنوی شاهین میشنوی غبار نزید شاهین مشاهد شاهین مشنو قماندان سوی تانگای ضربتی را ده بگو چه های تو قوار سال هستم با ما تانگ ضربتی سایرهای سنجه ما الاس قماندان سوی بالا را بگوده که از بالا سعی کنم ده ما چی کنم ده اینجا دوباره ما هدایت میگیرم از قماندان صاحب گنده که ده بگیرم که مستری او سایرش پنچر شده میره تفنگ خو پنچر نشده تا که دیگه وقتت بگو میرسه خو از سلایت استفاده که مشاره زیر آتش بگی نبرد نظامیان افغان برای تصرف بازار منطقه گرگوری ساعتها دوام می کند. داعشیان در داخل یک مکتب سنگر گرفتند تا اینکه نظامیان پیاده با کمک نیروی هوایی و آتش توپخانه‌ای وارد مراکز داعش می شوند و در داخل این مکتب صنف به صنف می جنگند. درست مطلب جا گرفتم درست نشکه چی؟ نکوی با این موقعیت بازار است که تصفیه شد تلاشی شد انشاءالله بعدا وظیفه شد. ببینید موتورسیکل داعش است که خودش در حالت فرار بود. ما در فاصله 400 متری بازار گرگوری ولسوالی دیوالا قرار داریم. جنگ با شدت از استقامت ضربتی و سلاح شکله برای شما آتش دارم و بعد با استقامت بازار حرکت داریم. فعلا ما در موقعیت بازار سنگی قرار داریم. این انقره بازار بخیر گرفته شده، تصفیه و تلاشی میشه. بازار گرگوری ولسوالی دیبالا بعدم با استقامت پیش رو بخیر حرکت بکنیم. من هم دعوت گرگوری بازار دیبالا ولسوالی که قرار دو کال رئیس داعش یا هم او خاص مرکز و بازار و دولخورای فاطمه داعش که اومده میگه بیرقشون انبان بوده که میتونه کماندا مکمل گریخت تا فعلا هیچ گپ نیست. ساعت 4:23 شده. اینجا بازار گرگوری ولسوالی دیبالا است که پرسنل کرده که سه و لیوای 4 قانون 201 سیلاب این بازار را برای یک دقیقه میشه که ما این را تصرف کردیم و گروه داعش و امارات پاکستان و در اینجا که است دفتر داشتن و در اینجا که است تابوت‌های چوبی را چوکده مانده بودن به خاطر مردارشان. دهبالا نبردهای شدید را گواه بود. داعش از تاکتیک‌های گوناگون استفاده می‌کند و برخی اعضای این گروه تا آخرین نفس رو در رو در برابر نظامیان افغان می‌جنگند که سرانجام بسیاریشان کشته می‌شوند.
آخ یک شفتید رئیس نظامیان افغان بر بخش‌های زیادی ولسوالی دهبالا دسترسی پیدا می‌کنند و پس از چند روز نیروهای جنگی از اینجا بیرون می‌شود و به سوی مرکز اصلی داعش در ولسوالی اچین می‌روند. نخستین روز عملیات قهر سیلاب در ولسوالی اچین است. نشانه نخست این نیروها تصرف بازار شدل، منطقه اسدخیل و کوههای مرتفع در نزدیکی دره مامند است، جایی که به گفته نظامیان داعش مرکزهای عمده دارد. شما از این طرف حرکت بکنید که دشمن در بین بیاد یا کشته شود یا دستگیر شود، یعنی میره باید بالفعل عاجل اقدام بکنید. نیروهای امنیتی از چندین سو داعشیان را در یکی از دره‌های ولسوالی اچین در محاصره قرار دادند و شمار زیاد از نیروهای پیاده داخل قریه شدند و اکنون داعشیان زیر آتش توپخانه‌ای نیروهای امنیتی قرار دارند. ارتفاع کوره پامیر قهر سیلاب پامیر ارتفاع کوره و جنوب اینم ارتفاع را اجرات بکن، جنوب هم ارتفاع را اجرات بکن. اچین یک شام جنگی را سپری می‌کند. نیروهای امنیتی داعشیان را تا نقاط دورتر از این ساحات بیرون راندند و نیروهای ارتش از آتش توپخانه‌ای و حملات هوایی استفاده کردند. اما داعشیان در عقب همین کوه‌ها فرار کردند و گفته میشه که داعشیان از برخی از سلاح‌های ثقیل هم بر ضد نظامیان افغان استفاده میکنند. حال داعشی‌ها با فرار هستند، با سلاح در مومندو برتیا شده، پشت کوه هستند. از کدام سلاح اونها استفاده میکنن؟ از سلاح چی پیاده دارن، سلاح ثقیله دارن، با سلاح داشک است، زیکویک است، یعنی پیکا و راکت اینمی چیزا است، کلاشینکوف. طیاره چطور اجرات کرد؟ طیاره خوب است، به نیروهای زمینی بسیار کمک میکنه طیاره. از بازار شدل تیر شده، فعلا در حالت فرار است که نیروهای امنیتی در تعقیب از او هستند. در مساحتی که فعلا هم توقف کردین مینا است، از طرف شو مینا را که ما خونسا کردن میدونیم که روز شب ان شاء الله به تعقیبش میریم، میناش خونسا کرده دیگه از ساحت نابودش میسازیم. یک تعداد پرسنل جنگی خدا که به کوههای تریلی میگفتن و قریه تریلی است که از طرف خاص چین ما حرکت دادیم و تعرض کردیم که او ساحات مکمل قریجات تصرف کردیم، تصفیه کردیم، تلاشی کردیم و نقاط حاکم آسیب پذیری که بین منطقه شدل و دره پیخه قرار داره که فعلا دو تپه های حاکم نیروهای ما جا به جا است و ما از دو جنا راه دره مامند بند ساختیم که دشمن نتونه فرار بکنه. تا ساعت 8:30 شب با همکارانم حمید عزیزی و سلیمان یوسفی در اینجا میمانیم. نبرد توقف می‌یابد و ما هم کم دورتر از اینجا می‌رویم. ناوقت‌های شب داعشیان نبرد را آغاز می‌کنند و تا دم صبح درباره نتیجه این درگیری معلومات در اختیارمان قرار نمی‌گیرد.
ساعت 9 صبح است که با نیروهای پیاده وارد بخش‌های تازه تصرف شده در بازار شدل می رویم. با چندین ماین جاسازی شده در بازار شدل روبرو می شویم که از سوی نیروهای امنیتی انفجار داده می شود تا راه برای نیروهای پیاده باز شود. نیروهایی که در این بازار مستقرند از درگیری‌های شب قصه می‌کنند. میگویند داعش در محاصرهشان قرار داشت و به دلیل نرسیدن کمک هوایی داعش محاصره را میشکناند و بعد دره مامند فرار می‌کنند. ما محاصره کرده بودیم، اما از این که از طرفه انداخت کرد و نیروی کمکی نرسید، هوایی نبود هیچ. ما اگه اونجا میموندیم مکمل نمی 30 نفر به تعداد 30 نفر بودیم، مکمل زنده میگرفت و تلفات من زیاد شد. مجبور شدیم خط محاصره دشمن الا بتیم و خودمان از داخل نمی زمینایی که مکمل دیگه تا جای فکر کنم چارس بود چی بود مکمل ساحش چارس کشیده شده، از نموجا خدا کشیدیم. اینجا که از مراکز صحی یا کلینیک در بازار شدل است که داعشان بر چند روز اینجا سنگر ساخته بودند و از اینجا بالای نظامیان افغان حمله میکردن و آنچه که شما اینجا در تصویر میبینین در این کلینیک داعشان سنگر گرفته بودن و از اینجا مریضای خود گفته میشه که زخمی خود تداوی میکردن. من چې کله هغه تپې ته راورسېدو دښمن د دې ځایه فرار وکړو، دښمن مخ په مامن درې باندې ننوځي، انشاءالله چې مقاومت نشي کولی. اوس دغه پیلن دغه مخامخ تپې چې ګورې دې ځای کې دښمن ځای په ځای دی او دلته انشاءالله چې امنیتي ځواکونه ورته ولاړ دي، انشاءالله چې موږ کولی شو د باندې موږ مخکې ورشو او دښمن ته ماتې ورکړو. د ساخن در حالت پیشروی هستیم. ده قشلاقا که میبینین اینجا داعش هست. یکی از مکاتب است که داعش سنگر گرفته بود. بر چندین روز از این مکتب بر ضد نیروهای امنیتی افغان شلیک میکردن. ساعت پیش این مکتب از طرف نیروهای امنیتی تصفیه شده و آنچه که شما در تصویر میبینین این مکتب تمام لوازمش به هم ریخته و فقط آثار جنگ در این مکتب دیده میشه. داعش در این مکتب بود، در این کلینیک بودک، در استقامت در بالاخانه بودک، در بازار بودک. از این روز تعرضی ما اجرا شدک، یعنی امروز با برکت خدا این استقامت ها را ما تصرف کردیم، مال زیر تصرف ماست. داعشا زخمی و مردار شدک، دیگه فرار کرده از سایه. نیروهای امنیتی تا نزدیکی های دره مامند رسیدند. به دلیل اینکه یک پل را داعش منفجر ساخته توقف میکنند. این نیروها منتظرند برای رفتنشان به دره مامند برایشان راه ساخته شود. نیروهای دولتی پرچم‌های داعش را از برخی نقاط مرتفع پایین می‌کنند و درباره پیروزی‌هایشان در این عملیات می‌گویند. از این روز که عملیات در چین ولسوالی ادامه داره تا پل اسدخیل تنگه مامند که از شدل در بازار شدل شروع میشه، تقریبا 12 قره میاد. تا اونجا 12 قره تصفیه و تلاشی شده که شما عملا می‌بینید که بیرق داعش پیش رویتان است. ما عملیات خدا به طرف دره مامند پل اسدخیل که قریجات بسیار زیادی است دارد. ما عملیات خدا شروع کردیم. فعلا شما با چشم خود میبینید که قطعات ما در حال پیشروی است. در قبش تصفیه و تلاشی جریان داره. دشمن به فضل مرحمت پروردگار ضربات سنگین وارد شده بالاشون و تاب مقاومت نیروهای دولتی را نداره و آنها به طرف دره مامند فرار کردین و بعد از این ما قوای خود به طرف ساحات بیخه، عبدالخیل و دره دیسرک و وجباندر در اینجا انشالله که بعدا عملیات خود ما یک پای دیگه مطابق اولویت‌های وظیفوی و محاربوی اجرا میکنیم. بخش هایی که از تصرف داعش خارج شدن نیاز است نیروهای امنیتی آنها را حفظ کند. هرچند ارتش پس از پایان نبرد قرار است از این بخش ها بیرون شود. میگویند پلیس مکلف است تا این مناطق را از حضور دوباره داعش حفاظت کند.
د داعش هغه قومندانان دلته له منځه تللي لکه د دیبالا په ولسوالۍ کې ابوبکر په نامه باندې هغه پاکستانی و هغه له منځه لاړه. ډېر غټ غټ قومندانان یې په دیبالا کې په کوټ کې دلته هم د داعشیانو قومندانان له منځه تللي. زه امیدواره یم چې اوس موږ سره زموږ ولس له دوی نه ډېر پازاب و. ولس موږ سره وعده کړی چې موږ به دغه ساحه که چېرته تصفیه شي موږ به افغان امنیتي ځواکونو سره ډېر همکاري وکړو چې داعش بیا دې ساحه کې پرېنږدي. این اطمینان شما به یک مسئول پلیس سرحدی داعش دوباره نخواهد آمد به اینجا؟ زه مطمئنه یم داعش دلته و دا ساحه له دوی نه پاکه شوه. بیا هم زه تاسو له طریقه ټول ولس ته ډاډ ورکوم چې انشاءالله چې امنیتي ځواکونو هوډ کړی ده د افغانستان جمهور رئیس دوی ته هدایت کړی د افغانستان د جمهور رئیس د هدایت لپاره به او د ولسونو د ښه امن لپاره به زموږ سربازان ساتلمنان افسران تر اخري سلګۍ پورې هڅې کوي چې دلته داعش نور پرېنږدي او زموږ ولسونه په ارامه فضا کې خپل ژوند پوسته افراز خواهد شد در مناطق؟ هغه ساحو کې چې سرحدي پولیس دي هغه پوستې موږ تقویه کوو. کوم ځای کې چې ضرورت لیدل کېږي هلته به پوستې جوړو تر څو پورې چې زموږ ولس نور امنیتي ځواکونو سره چې زموږ ولس په ارام فضا کې ژوند تېر کړي. این نگرانی هنوز پابرجاست که پس از پایان عملیات شاید داعش دوباره برای دست یافتن به این مناطق تلاش کند. هر چقدر معامله شاید نتیجه داده باشه باز جای را گرفته باشن مورال دشمن ضعیف کرده باشه مگر وقت ادعا میکنن که ما دشمن از بین بردیم معذرت میخوایم. شما ادعا کردین که ما ولسوالی کوت کاملا تصفیه کردیم. 2 روز بعدش یا 3 روز بعدش 2 جوانی را در مو ولسوالی کوت سر زدن با امی تهمت یا با می ادعا که با دولت همکاری میکنی و نقطه ضعف در اینجا است که از مردم همکاری خواسته نمیشود. فضل کو دری باندره گرفتی این خیزش مردمی در اوج افتاده. اول جنگ کرد نکرد خو وقتی تو حکومت هستی تو وظیفه ندادیش که جنگ کو تو مشوره هم راش نکردی تو اکمال نکردیش مگرم آل خو میتونی که برش بگی که ما دری باندر تصفیه کردیم ما نمیتونیم که نگاه کنیم 200 یا 300 نفر بین آمده هستن بین ما سبا برشان میگیم که بریم کشان میره و دمو دری باندر نگاه کنیم تا وقتی که حکومت و دولت میخواه باز دل از یا که خیزش مردمی رو در پلیس محلی جای بجا میکنه در اردو جای بجا میکنه در پلیس ملی جای بجا میکنه. متاسفانه که امرای مردم محل همی خیزش مردمی کلیش مردم محل است که زیا گپ هم شریک نساخته و یا در پروگرام هم شریک نساخته و تا وقتی که مردم محل و منطقه در پروگرام شریک نباشه این پروگرام ها و این عملیات ها ناقص خواه بود نتیجهش در آخر باز مردم خفه خواهد. یا پیش در دیبالا یا قدر قوتشان نبود یا اکثر قوتایشان طرف دیبالا فرار میکنه و از دیبالا دیگه باز چند یک راه داره که ما بریم به طرف توره بوده و اگر در اراضی توره بوده ای مردم داخل شدن توره بوده یک موقعیت بسیار خطرناک است. اگر 50 نفر در اونجا ما بسیار جنگا کردیم در وقت جهاد در وقت طالبا که اسامه بن لادن کی بود که 50 نفر در اونجا جای به جای شوه با زور 20,000 نفر سرش نمیرسه. از تو پچیراگام توره بوده مربوط ولسوالی پچیراگام میشه که پچیراگام یکی از ولسوالی‌های خوگیانی است و عین زمان راه شموت بسته است سر کگا و از کگا میتو سر شیرزاد و از شیرزاد به اسارک و از اسارک به ولسوالی لوگر که به نام حضر است هم شریک است دیور شریک است و این هم بسیار یک جای تشویش است. ما مو وقت صدا کردیم که او مردم تیارا میشینه تیارا دست خروج شیش ملل متحد قبول نمیکنه دولت افغانستان قبول نمیکنه خارجی ها قبول نمیکنه شرکت های خصوصی قبول نمیکنه میگه این تیاره ما نیست. خیر این تیاره از کیسته؟ یعنی شما چند وقت پیش هم یک اتهام را وارد کرده بودین بر برخی مقامات حکومتی نگرفته بودین. یعنی اگر بیشتر صحبت کنین کمی بپرده کیها در درون حکومت حمایت میکنن داعش را یا از جنگ داعش حمایت میکنن؟ یک چیزی را برایتون میگم او ادعایی را که ما کردیم او در پارلمان کرده بودم علنی کرده بودم پت نکرده بودم با سلو ادعا تقریبا ثابت شد مردم به او گپا فهمیدن امیال ما امی گله را داریم که او برادر درست است داعش در شینوار است در ننگرهار است ما او وقت ادعاییم که داشتیم ادعای ما وجه بود امی کلانا یا بالخصوص ما از مشاور صاحب شورای امنیت گله داریم که تو ننگرهار میری چرا هلمند نمیری چرا قندوز نمیری؟ این یک سوال است که هلمندی اعمال داتش میسوزن قندوزی‌ها را همو تو وضعیتشان خراب است. چند روز پیش رفت و داعشی یک اندازه در قندوز و در تخار و در بدخشان هم
پیدا شدن. دیگه وظیفه فکر کنم شورای امنیت تنهایی نباشه که پشت داعش بگرده. وظیفه شاید طالب هم باید سرکوب کنه، دیگه دشمنای افغانستان و دیگه گروپای تروریستی را هم باید سرکوب کنه. خب این خودش یک سوال است که چرا همی زیاد جالبیت در داعش است و در عین زمان سفرایم که صورت میگیره که چون از اول گفته شده که داعش به اینی نقاط یک خطر بزرگ است، یا چین یا روس یا ایران این کشورها را در آینده تهدید میکنه. آیا وقت باجگیری است باید ما با باج گرفتن برویم یا امنیت مردم خود تامین؟ گزارش نهادهای استخباراتی میرساند که امسال در شرق افغانستان نزدیک به 2000 داعشی فعالیت میکند که 900 تا 950 عضو این گروه را شهروندان پاکستان تشکیل میدهد. در میان بیشتر این شهروندان پاکستان اقوام اورکزی و افریدی آنسوی دیورندند. دیده شود که برای حفاظت مناطق آزاد شده حکومت افغانستان چه اقداماتی خواهد کرد.